دوستان عزیز السلام علیکم، شما رو خوش آمدید میگم به آشپزخانه نوری علی. یک بار دیگه بازم در خدمت شما هستم و روزه و نماز همگی شما قبول دربار خداوند باشه. امروز باز هم من خواستم که یک غذای بسیار مزه‌دار، یک پکوری بسیار تند و تیز و مناسبت رمضان بر شما پخته کنم که البته این پکوری ما کاملا متفاوت است که نه همراه آرد نخود جور میشه و نه همراه کچالو، بلکه ما از ترکاری‌های مختلف دیگه استفاده میکنم که در این پکوری که ما پخته میکنیم 2 دانه زیکونی کدویی که رقم با رنگ است، 1 دانه زردک، 1 دانه پیاز، 1 دانه تخم، 1 دانه مرچ تازه ما اینجا میده کرده ریزه کردیم و 2 دانه یا 2 دانه سیر تازه ما از ماشین کشیدیم و مواد خشکی که ما به این پکوری خود استفاده میکنیم تقریبا نیم گیلاس هارد سفید است، 1 قاشق چایخوری مرچ سیاه، 1 قاشق چایخوری گشنیز خشک، 1 قاشق چایخوری زردچوبه دارم و وقتی که پخته شد همراه چتنی های خانگی ما که برده چتنی گشنیز مرچ است و چتنی مرچ سرخ است همراه از این نوش جان میکنیم. دوستان عزیزی پیاز تراش است. البته باید بگویم که از دندانه کلان از این پیاز تراش میکشیم این ترکاری خود به خاطر که چندین دندانه دارم، اگر دندانه کلانش استفاده میکنیم. دوستان میال مای کدوگاکا یا زیکونی را امرای دندانه کلان از این پیاز تراش به این شکل ماشین میکنم. دوستان این ما زیکونی را اردیش از ماشین کشیدم به این شکل. دوستان اینجا ببینید ما زیکونی را زردک پیاز همچنان از تراشک کشیدیم و مرچ تازه و سیر تازه خودم اینجا موندیم. اینا همه ترکاری ها را در این کاسه کلان میندازم. دوستان حالا ما از این مساله جاده که اینجا موندیم و 1 قاشق چای خوری در بین از این پکوری خود اضافه میکنم که عبارت از مرچ سیاه و گشنیز خشک است، 1 قاشق چایخوری زردچوبه. دوستان پیشتر یادم رفت که نمک باید ذکر کنم، البته نمک فقط ضروره و 1 دانه تخم که داریم و همچنان امی آرده که در نظر داشتیم اینو مندازم. اینا تمام از این مواد به هم مکس میکنیم. البته این مواد خوب به هم مکس میکنیم که تا کل مواد به یکدیگر جمع شود. دوستا ببینید که ما هیچ او چیزی در بین از این اضافه نکردیم، تنها همراه تخم و مواد قبلا به شما گفتم میل مکس کردیم، یعنی به این شکل آمده. اینا ایره ما تقریبا به مدت 10 الی 15 دقیقه میمانم. دوستان روغن ما در کارایی انداختیم، روغن خوب صحیح داغ شده. البته باید بر شما بگویم که روغن بسیار داغ نسازیم به خاطر که نسازه، فقط وقتی که داغ شد درجه حرارت در میدیم میمانه. اینا ما می پکورا را البته پکورا را هر رقم هر شکلی که خودتان خوش دارین به مو شکل جور کنین. مثلا به این شکل من مندازم و یا میخواین که این شکل گول بیایه به این ترتیب. خلاصه به هر شکل خودتان خوش دارید به اون شکل پکورایتان رو در بین روغن بندازید تا این که بخیر سرخ شود و باید پشت روی پکوره خوب در روغن سرخ شود، یعنی بریان شود و بعد از روغن بیرونش کنید. دوستا ببینید که رنگ پکوره خوب سرخ شد، یعنی تقریبا مدت 3 دقیقه ما پشت 3 دقیقه یک رویش 3 دقیقه یک روی دیگه شد، یعنی در مدت 6 دقیقه ما کدام از یاد سرخ کردیم. اینا رو یاد میکشم در یک پیپر تاول که در یه تری منده مندازم که میمانم که روغن هایی که جذب کرده روغن هایش خشک شود.
دوستای عزیزی بود پکوری امروز که ما با شما پخته کردم. واقعا بسیار لذیذ است، بسیار مزه‌دار است. همراه چتنیایی که در خانه ما شما داریم این نوش جان میشه، البته در افطار و بعد از افطار هم میتونید نوش جان کنین. این بود ویدیوی امروز ما. امیدوار هستم که چنل ما را سابسکرایب کنین و کامنت به من رای کنین. ان شاء الله تا ویدیوی بعدی با یک رسیپی بسیار جدید و مزه‌دار دیگر. همه شما دوستان را به خدای پاک میسپارم. خداحافظتان.